بیا داخل. بله. بفرمایید بشینید. ممنون. خب برای شما یه خبر خوب دارم. واقعا؟ چه خبر خوبی آقا؟ قراره برای دوره آموزشی 1 ماه به مالزی برین و به محض اینکه برگشتین شما به عنوان سرپرست کل مدارس مقرر میشین. به این معنی که 7 مدرسه زیر دستتونه، اونم با یه حقوق خیلی خوب. اینم نامشه. تو خیلی دیوونه. یه فرصت خوبو داری از دست میدی. اصلا هم از دست نمیدم. این مدیر منو به دام میندازه. منظور این که مگه من چه شاهکاری کردم که منو انتخاب کرده؟ ها؟ والا تو خیلی از ته دل. آره موضوع همین دله. دلش برای من رفته، واسه همین اینقدر مهربون شده. وگرنه خیلی از معلمای با استعدادتری هستن که بیشتر از من لیاقت این پیشنهادو دارن. خب باهاش ازدواج کن. گزینه خوبیه. جذابم هست. دیگه چی میخوای؟ من به این تیپ بشیری ازدواج نمی‌کنم. تیپ بشیری؟ بشیر دیگه کیه؟ تو نمیفهمی. حالا بریم. آهای اهل محل، بیاین بیرون. کجا هستین؟ آهای کسی خونه نیست؟ چرا اینقدر جا ساکته؟ آهای. وای دختر، نکنه تو دیوونه شدی؟ همین که اومدی سر و صدا رو انداختی. عقلتو از دست دادی؟ مامان، عقل شما میره وقتی در مورد شاهکار من بفهمید. چی؟ باز چی کار کردی؟ لگد زدم و اومدم. 100 بار گفتم از دست و پات درست استفاده کن. نه با کسی دعوا نکردم، بلکه لگد به پیشنهاد مدرسه زدم و اومدم. اونم پیشنهاد مالزی رفتن و سرپرست شدن مدارس. دختر جون، این که پیشنهاد خیلی خوبی بوده. یعنی چی؟ احساسات شمام که زیر صفره. مگه میتونم تنها بذارمتون؟ نه باید قبول میکردی. بابا بابا این شروع به حرف زدن کرده ماشالله. تو این حرف رو ول کن دخترم. حتما برو این پیشنهاد رو قبول کن. مطمئنی؟ بهش فکر کن. بعدش خواستگارم میاد، پسر مدیرمونه، قراره ازدواج با عشق باشه. ازدواج با عشق؟ از طرف من هیچی نیست. عشق یه طرف است، من هیچ کاری نکردم. این وسط چطوری خواستگار شد؟ این وسط نبود، با پیشنهاد کارم یه جا بود. باشه بگذاریم، به حرفم گوش وای کن. بابا شما ساده این. شما از زندگی چی میفهمید؟ ها؟ زندگی شما که اینجوری گذشت، از خونه سر کار و از سر کار به خونه. اما من رومیسا و ویسه صدیقی خوب و بد روزگار رو دیدم. با دیدن طرف میفهمم که توی دلش چه خبره. مثلا این از وقتی عقد کرده توی دلش داره قند آب میشه، مگه نه؟ اما در ظاهر هیچی به روش نمیاره، انگار نه انگار. وای خجالت کشید. دخترم چرا لجبازی میکنی؟ حرف منو قبول هیچ راهی نداره.